سوال بپرسیم. آره تو باحاله. دلم کارت پستال می‌خواست بگیرم. بدن قبول کنید. من تو کرج قمار میزدم. من داشتم با این دختر صحبت کردم. فاطمه اینجا شلوار نور نمیدونه کجا. من از تو دارم قیمت رو چون شامه 180 150
پیدا شد پیدا شد. ایشالا سال بعد همگی با کارگاه با شرکت دور بزنیم بریم بکنم باید دور بزنیم. نه آهنگاش قشنگ اینا قاطی شده اینجوش. هلوه بعد دوباره باید بگیریم. همچون جونه با ما رویم به هر سو در یک شب سر خندان و خوشو داداش یه لحظه بیا یه سوال بپرسیم. چند دوبارش واقعی آره رفیق من یه وقت ست عکس بگیره. بریم